آسمان تاریک و ابری به ستاره ماند. فیضی خان دیگر کجا و بوی نان گرم کو بس تنوری تاجیکیم به شراره ماند. قحطی ما از اوبال آنکه از مستی بیش تاری وحدت را گذستیم از رهی پستی خیش. عهد خویشی را شکستیم و خدا ما را گرفت سینه بیگانه نه مام خودی را کرده ریش. عقل سالم رهنما و روشنایی دیده راست، بار دیگر کار را با دادن ما از چراست. شکر می باید کنون که از خطا رستیم ما، شکر به حد صبح شادی از پی شام فراست. شکر به حد روزگار امروز از دی خوشتر است، در سمای تاجیکی خورشید و ماه و اختر است. فیض می بارد کنون بالای خانی تاجیکی، در تنور تاجیکی هم بار دیگر اختر است. تا نخسبد تاجیک از تیر خیش اندر لحد، تازه نو از صفحه تاریخ زدای نامی بد. تاجیک من خواند با خشتی صلح آباد بخش، برخلاف امر شیطان، برخلاف نام بد.